فکر این بشه نسبت به شعیره مقدسه 40 مقدسه امام حسین صلوات الله علیه هرچی میتونه کم نیاره، کوتاهی نکنه. چرا هواپیمای مجانی برای کربلا، برای عراق در 40 مقدسه امام حسین نیست؟ نمیتونن. حالا حکومت ها نمیکنن، حکومت ها کارشکنی میکنن متاسفانه. خیلی هاشون پول دارا پول رو هم بذارن هواپیما اجاره کنن، ماشین اجاره میکنن یه قدری تو خود عراق، شهرهای عراق، تو ایران، تو خلیج، تو این جاها اینجور که شنیدم کسایی پول جمع میکنن، یه ماشین، 2 ماشین، 10 ماشین، 20 ماشین، برای کسایی که پول ندارن میفرستنشون کربلا. حکومت عراق، حکومت‌های جوار اینا هم کمک کنن، سختگیری نکنن، تو گذرنامه سختگیری نکنن، پول نگیرن. آخه یعنی چه پول گرفتن واسه رفتن به زیارت امام حسین؟ یعنی چی؟ این کجا می نویسنش؟